درود بچه‌ها. تو کانال نوالیسم مدرن، عرفان شمنیسم کاستانه‌دار رو بر اساس آموزه‌های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. خب بچه‌ها، تو این ویدیو هم قرار هستش که به ارائه چند نمونه بی‌عملی بپردازیم که در قالب چند تا سوال پرتکرار سعی می‌کنم این نمونه‌ها رو واسهتون تشریح کنم. استاد بی‌عملی تمرکز نداشتن چی میشه؟ تمرکز نداشتن به خاطر باز زیاد بودن گفتگوی درونی بچه‌ها. یه کشف کنین دیگه. سکوت کردن میشه، منتها باید خودتون درگیر یه سری مطالب فرکانس بالا کنین، فرکانس‌های مثلا حوالی گاما. مثلا ریاضیات برای من این کار رو انجام میده. حالا من که ریاضی خوندم، ممکنه تو بگی ریاضی بدم میاد، اشکال نداره. عمل کردن خلاف اون چیزی که بدت میاد تنفر داری ازش دیگه. از برو اتفاقا ریاضی بخون یا مطالب علمی که تمرکزت رو جلب میکنه، باعث میشه متمرکز باشی. از هر عملی که تو رو متمرکز نگه میداره باید استفاده کنی. گاهی اوقات لوازمی حتی بچه‌ها وجود داره که خیلی از سالکان مکاتب مختلف استفاده میکنن، یک سری ابزارهای کارایی برای ساکت کردن صداهای ذهنی، مثل اشیاء اقتدار هستن، مثل کاسه تنبتی. به وفور دیدید دیگه، توتم و روحگیر و رویاگیر و انواع و اقسام این جفنگیات، روشن کردن عود و یا سازها و آلات موسیقی. اگر طبع هنر دارین، انواع و اقسام ترفندها، حتی نوشتن بچه‌ها، حتی نوشتن، حتی تایپ کردن میتونه به عمل اقتدار تبدیل بشه برای دور زدن فرمان ذهن یا هر نوع ادواتی که شما به ذهنتون میرسه. صوفی‌ها مثلا مراسم سماع خودشون رو دارن، اهل معرفت اشراق هر کدوم مناسک و تشریفات خودشون رو برای خاموش کردن ذهن داشتن، یا مثلا شمن‌های سرخپوست که توی مناسکشون از سازهای پوسته‌ای و بومی استفاده میکنن. حالا تو دوره مدرن باز موزیکای ریلکسیشن هست، آهنگای مدیتیشنی و اینا هست، اما کماکان یک نکته اساسی که در این رابطه باید شما مد نظر داشته باشید به طور کلی، اصلا حتی هر موزیکی هم که گوش میدی، این نکته رو باید مد نظر داشته باشی: هیچ بی‌عملی نباید تبدیل به عمل بشه. یعنی نباید عادت بشه دوباره بری تو کانتکست ذهن و ذهن بهت بگه فرضاً مسواک رو با دست راست میزنم، امروز میخوام با دست چپ بزنم که متمرکز بمونم، اینقدر گفتگوی درونی نداشته باشم، فرضاً خیلی شلوغ پلوغ ذهنم. اگر این تبدیل بشه به 2 روز، بعد از 2 روز 3 روز، یه هفته من ببینم به طور خودکار با دست چپ دارم مسواک میزنم، یعنی باطل کردم. یک پیامد منفیش اینه که من این بی‌عملی رو از دست میدم. چرا؟ چون هم با راست عادت دارم هم با چپ. شاید بی‌عملی بعدی، گزینه بعدی این باشه که با انگشت پام مثلا مسواک بزنم. مثال میگم، محدودتر میکنه. پس هرگز بی‌عملی رو به عمل تبدیل نکنید. دلیلش هم قبلا فکر کنم اشاره کردم، چون بی‌عملی هوشش رو از دست میده. اصطلاحاً دوباره ذهن میشه به جای ما میاد، تصمیم میگیره و عمل میکنه و اختیار اعمال ما رو به دست میگیره. هدف ما چی بوده؟ هدفمون دور زدن ذهن بوده دیگه. دوباره بخواد عادت بشه، میشه همون آش و همون کاسه. حتی موزیک هم دارین گوش میدین، نباید عادی باشه. مثلا فرق نداره چی گوش میدی، نباید با ذهن گوش بدی، عمل نباید باشه. میدونید منظور عادتی نباید باشه. سوال پرسیدن که بی‌عملی استرس هم بگید. اینو یکی از بچه‌ها ازم پرسیده بود. بچه‌ها، مشاوره با مرگ یکی از بهترین بی‌عملی‌ها برای مقابله با اضطرابه. دقت می‌کنی؟ یعنی وقتی که شما مرگ رو کنار خودت می‌بینی، هیچ چیزی فراتر از این وجود نداره دیگه. بقیه کارها حجمشون کوچیک میشه، تونال رو کوچیک می‌کنه این قضیه. این باعث میشه که خود اون فشار اضطراب کاهش پیدا می‌کنه، اما ممکنه کافی نباشه. شما باید ریشه اون استرس رو بفهمید. خب متضادش میشه بیخیالی. خیلی‌ها بیخیالی طی میکنن، اما ممکنه بیخیالی برای شما باز کار نکنه. باز ریشه اون استرس رو ببین، متناظر با ریشه اون احساس بی‌عملیت رو طراحی بکن. یا مثلا چه مثالی برات بزنم؟ من همیشه این که گفتم مشاوره میگیرم، میگم استرسم برای چیه؟ برای اینه که یک موقعیت رو از دست بدم دیگه. اگر از دست بدم چه میشود؟ مشاوره میگیرم. از مرگم مشاوره میگیرم. اگر از دست بدم چه میشود؟ مرگم بهم میگه هیچ اتفاق خاصی نمیفته، چون از من که فراتر نیست. دقت فرمودید؟ با این مثال خواستم بهتون بگم من بدبخت میشم، بیچاره میشم، فلان میشم، از مرگ که بالاتر که نیستش که. این برای من کار میکنه.
مثلا کارگر رستوران که بودیم، همیشه انواع و اقسام فرمان‌ها که از خرده ستمگران به ما صادر میشد، اون استرس به ما وارد میشد دیگه، اذیت میشدیم. اما از مرتبه به بعد دیگه میتونستیم، مثلا تو درون دیگه جدی نمیگرفتم. گفتش که آقا برو فلانی رو ببین، فلان پیغام برسون، یا بدو. منم میگفتم باشه دیگه، باشه میدونم. من جدی نمیگرفتم، میدونی، تو دلم مسخره میکردم. بخشش برمیگرده به خرده ستمگران. اینا همه به هم مچن دیگه، وصلن یه جوری. شما باید خلاق باشی که چه ترفندی بزنم در بیام از اون منجلاب. این که میگید با ذهن گوش ندیم یعنی چی؟ یعنی چی؟ مثال بزنم براتون. مثالش میشه همون حرفی که کارلوس کاستاندا توی کتاب حرکات جادویی زده. گفتش که آقا جان، به هیچ وجه حرکات جادویی نباید همزمانی داشته باشه با موزیک گوش دادن. چرا این حرف رو زده؟ به خاطر اینکه وقتی شما مشغول یه کاری هستید، موزیک پخش میشه، موزیک رو با ذهنتون گوش میدید. این یعنی پروازگر داره انرژی میخوره از شما، اوکی؟ در صورتی که حرکات جادویی کشف شدن که ذهن رو خاموش کنن، چون الهامات روحن. دقت می‌فرمایید؟ فرضاً حالا مثال خواستم بزنم. بارها شده منم انجام دادم و حالا نمیگم کلاً انجام بدید، حتما این کارو کنید. اوقاتی که گفتگوی درونی شما تشدیده، این کار رو نکنید. یعنی موزیک رو با ذهن گوش ندید، چون تاثیر نمیپذیرید. شاید دامن هم بزنه به گفتگوی درونیتون. من دارم تایپ میکنم و همزمان دارم موزیکم گوش میدم. در این حالت پروازگری که داره از من انرژی میخوره، یعنی با ذهنم دارم گوش میدم. اما چون حرفه منم زمان موسیقی بوده، موزیک گوش میدم، تمام زیر و بمش و گامش و ریتمش و همه رو تجزیه تحلیل میکنم، میرم تو بطن ملودی، میرم لابلای هارمونی موسیقی پرواز هم میکنم. این در شرایط سکوت فقط امکان پذیره، یعنی ذهن قفل باشه. به نظر فرمودید؟ بنابراین موزیکی که شما رو جلب میکنه، چرا گفتم موزیکای ریلکسیشن و مدیتیشن و امثال موزیکایی که توی سایکولوژی در واقع توصیه میشن و اینا، برای اینکه ذهن رو خاموش کنه دیگه. هدفشون اینه. با ذهن نباید بشنویش، خودکار اتوماتیک وار نباید باشه. یعنی چیزی که شما رو متمرکز کنه به یک چیزی، نه اینکه حالا 7 8 تا کار داری انجام میدی، حالا موزیک هم گوش میدی، یا دیگه ذهنتو درگیر 100 تا جای دیگه هم هست باز. یعنی بیشتر پخش میکنه انرژیت رو توی مواضع مختلفی پیوند کن. اوکی، حالا یه سوال بچه‌ها. برای سازماندهی تونال درونی ما میدونیم باید از بی‌عملی برای ایجاد یه فضای مناسب ذهنی کمک بگیریم. یک فضایی ایجاد کنیم که بتونیم سازماندهی کنیم دیگه، به خصوص اوقاتی که خیلی ذهنمون شلوغه. این کارو چطور انجام بدیم؟ ما گفتیم که در اثر ازدیاد گفتگوی درون و آلودگی غیر ارگانیک، ماتریکس به جای ما فکر رو عمل میکنه. تو جایی که دیگه اصلا طرف میگه آقا من اراده ندارم. این واقعا هم راست میگه، چون مرکز ارادهش رو پروازگر میاره اشغال میکنه. از دید یک بیننده انرژی بخواد نگاه کنه، خیلی راحت میبینه توده های سیاهی هستن، گرد معده‌اش دور همی گرفتن و دارن اشغال میکنن. تا جایی که به نقطه میرسیم که دیگه ما نیستیم که داره زندگی میکنه، بیگانه است و خلاصه دچار نقصان ارادی میشه. اینجاست که در درجه اول نیاز به توقف افکار و ذهن ماتریکسی داریم تا به هر طریقی یه فضای هر چند کوچیک برای سازماندهی تونال درونی ایجاد کنیم. اگه بخوام وارد این قضیه بشم، من باید فلسفه زمانسازان و زمانخواران رو بگم براتون. حالا چارچوب این مسئله که باش درگیری چه کاریه، بیان تنفس یوگا هم براتون بگم حالا که بخوام وارد این مسئله بشم. بچه‌ها، اوقاتی که شدیدترین گفتگوی درونی بر ما اعمال شده، به نظر شما دم دستترین بی‌عملی که در این مواقع شلوغی ذهنی داریم که کنترل شرایط رو از دستمون گرفته چیه؟ دم دستترین بی‌عملی چیه؟ میخوام کل نظرتون رو بدونم. لطفاً کامنت بذارید برامون. ببینید من راهنمایی میکنم. دم دستترین عملی که ما در دقت اول دائما داریم انجام میدیم چیه؟ مثلا به طور نیمه خودآگاه ما همیشه داریم این عمل رو انجام میدیم. اشاره کردین ها، بچهای بالا گفتن. نه دیگه، همون تنفس. تنفس چیزی هستش که ما دائما داریم انجامش میدیم. درسته؟ مثال بزنم، توی کتاب کمین و شکار با کالبد انرژی، همون یادداشت منتشر نشده تایشا، دونخوار میاد از طریق تغییر آهنگ تنفس تایشا پیوندگاهش رو به دقت دوم هدایت میکنه. درسته؟ این یعنی چی؟ یعنی که آقا جان، این انبار تنفسی که ما در دقیقه میکنیم، همین یک عاملی برای قفل نگه داشتن پیوندگاه در دقت اوله. در واقع این همون عمل ماتریکسی که ما انجام میدیم. الان دیگه ذهن ما داره تنفس میکنه. بچه‌ها دقت میکنی؟
بنابراین این دم دست‌ترین عمل یه دم دست‌ترین بی‌عملی هم داره. بی‌عملی این تنفس چی میشه؟ که من میخوام از اون طریق قضیه زمانسازان رو بهتون بگم. خوبه پس بچه‌ها بحث رو در همین نقطه نگه می‌دارم. روی این سوالات خوب تعمق بکنید، نظراتتون رو واسمون کامنت کنید تا تو ویدیوهای بعدی به طور عمیق و تخصصی به یکی از بی‌عملی‌های تنفس بپردازم خدمتتون. با ما همراه باشید.